شنوندگان خوب و نازنین، ما امید که خوب باشین، جور باشین، در هر جایی که باشین جور و سلامت باشین. خوش آمدین عزیزان در امروز نه ویدیوی ما. خب عزیزان دیگه امروز هم است 15 ماه مبارک رمضان. امشب برای افطاری تیاری چاول بلبلی را داشتم، گفتم که در شما هم شیر کنم. یک آسان رسیپی است، هر کسی را یاد داره و طریقه خود تیار کنه. بس بولانی و زیاد شده دیگه، اویلی چیزا. امروز بس میت دل از مو چاول بلبلی خواست، ساده چاول بلبلی تیار نموزو بغیر لوا بالا. ایتر زیاد خوب مزدار مایا، شما هم اتمن ترای کنید. خوب عزیزان دیگه شما قصه کنید که دی ماهی مبارکی رمضان چطور استید؟ روزه زور شده یا شما؟ شکر امسال روزه هم خوب روزه بوده که چه فهمیده نمیشنه. عزیزا دیگه اینجی چاول گرفتم، ایرا هم صاف کده مشیم تر کده میلم برای 3 تا 4 گنته را خوب صحیح تر شنه. چاول چقدر که تر شد دیگه خوبتر پخته میشه. اینجی هم تا چاول از موتر میشه تیاریای میشه. امادم کفترو را نان دادم، شما هم اتمن سیل کنید دیره یک نظاره کفترو نزموره. این هم ریزه چوچهش است که تازه پیدا شده. خب عزیزا اگر از ویدیو های از ما خوش اومد ضرور لایک کن، چینل را سابسکرایب کن که ده فیملی و فرندز خو هم ضرور شیر کنید. سپورت شما ضرور در کار است مستت من حمایت کن. یم از امروز نه آب و هوای کویتا ماشاءالله زیاد خوب آب و هوا است. خب عزیزا حالی ماهی طرفی دیگ خودگه اینجی بسم الله که روغن میگه قدری ضرورت. بس 3 دانه درمیان پیاز گرفتم، اینا را باریک کٹ کردم. بس اینا را هلکا سرخ منی. بس دیگه عزیزا که پیاز از مو اینی تر که زرد شده زوبات بس می چاول خو انداخت منی بلیشی. عزیزا دیگه چاول را انداخته بلبلی که از پیش او جوشی کده بودی او را هم انداختی اور آوشی هم امو آوی بلبلی را انداز منی. ایتر خوب مزدار مایه خوب برمزه. زمینه را انداخته قدری ضرورت نمک انداخت منی اور کمی مرچ سیاه. ایتر خوب ذایقش خوب شمایه مرچ سیاه که ما بین اوش انداخت مشه. بس زمینه را که انداختی دیگه میلی که چاول از مو خوب صحیح جوش کنه اور نرم شنه. چاول از موم دیگه عزیزا خوب صحیح نرم شده، آوشی هم خشک شده. حالی بلی دم میلی آخری تایم پیش از دمیشتن بس یک قاشق چاول خوری پلاو مساله انداخت کدوم بلیزی. بس دم میدیره تقریبا تا نیم گنته را دیگه. بعد از دم دیگه شما میگنید که چطور خوب شی چاول آماده. خب عزیزان دیگه تایمی افطار شده. عزیزا دیگه تایمی افطار است، بولانی هم تیار کردم. از این ویدیو گرفته نتونستم عزیزا دیگه. یم هوم مید جلیبی است. اگر شما خواستین ویدیوشی که شما هم ضرور شیر منم. زیاد خوب شمایا فل دکاناوری خوب کرسپی مزدار. خب عزیزا دیگه بعد از افطار است دیگه کالا کتینگ دارم. البته زیاد اکسپریانس ندارم از برای کتینگ کالا والا. بس میتا یک ریز ویدیو ما بین یوتیوب سیل کردم. خوب آسان لگید مرا. همزون چی سیل کرده کم دیگه میتا یاد گرفتم. امشب بل کوشش کرده ریم که میرا جور کنم سیل کنم که شما هم ضرور بیننده باشید از ما که چطور تیار منم مایره.
عزیزا دیگه یک سیمپل کلا است برای ریزگو، کلهای کلوشی. زیاد آسان بود دیگه عزیزا، شما هم حتما خانه ترای کنید خودتون، خوب آسان است. خب عزیزا شما هم که از ما بیننده باشین تا آخر که مایی را جور میتونم یا نه. عزیزا ایم فاینل لوکی کالای ما که جور کردم، زیاد خوب دیگه، آسان بوده، جلدی تیار شده. شما هم ضرور ترای کن، خوب است دخانه ارکس خودشی یاد داشته باشه جور کنه. این بود امروز نه ویدیوی عزیزا، امید که خوش ممده باشه. خدا حافظ.